بدترین نوع خشونت بی‌تفاوتیه. یعنی در عین اینکه شما دارید یک خشونت وحشتناکی رو تجربه می‌کنید، اما بسیار خاموش و بی صداست. یعنی هیچ گونه علائم و یا آزار و اذیت و صدمات جسمی به شما وارد نمی‌کنه و تماماً روح شما و احساس شما رو از بین میبره. به نام خدا با درود و مهر، رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی و آسیب‌های اجتماعی، میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری. ما اینجا یک روز در میون به صورت منظم برای شما ویدیو آپلود میکنیم. امیدوار هستم که مطالب مفید فایده باشه و به بررسی متفاوتی از روابط بین آدم ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب رو با دوستان و عزیزانتون هم به اشتراک بگذارید و از پیج خودتون حمایت بکنید. سپاسگزارم. در ادامه مباحثی که تا امروز بررسی کردیم و خدمتتون عرض کردم، باید اینو در نظر بگیریم که خیلی وقتا ما داریم یک کار اشتباهی رو به صورت یک چرخه معیوب جلو میبریم و گاهی وقتا اصرار داریم که بر خطای خودمون پافشاری بکنیم. گاهی وقتا ما با توجه به آن چیزی که در کودکی آموخته شدیم باهاش و تربیتی که باهاش بزرگ شدیم، فکر میکنیم که راه و روش یک رابطه و یک ازدواج بر مبنای آن چیزیه که در خانواده ما به صورت سنتی بوده و امروز ما هم باید همون رو انجام بدیم. یعنی هرگز تصور نمی کنیم که خودمون رو باید به روز رسانی بکنیم و با شرایط روز جامعه خودمون رو همگام بکنیم. خب در اغلب خانواده های سنتی اغلب بر این منوال بوده که آدم ها یا زن سالاری حاکم بوده یا مرد سالاری، یا زن ستیز بودن یا مرد ستیز. اینها اتفاقاتیه که متاسفانه در ریشه فرهنگی ما جا انداخته شده و آدم‌ها بر اساس این تربیتی که به فرزندانشون منتقل میکنن رو بر اساس الگوهای رفتاری که خودشون از پدر و مادرشون گرفتن جلو میبرن. خب اگر در خانواده زن سالاری حاکم باشه، اون وقته که طبیعتاً دختر اون خانواده هم سعی میکنه که از مادر خودش تبعیت بکنه و فکر میکنه روال زندگی همینه، در صورتی که این کاملا غلطه. یا برعکس در خانواده های مرد سالار هم به همین ترتیب، یعنی پسر از الگویی که پدر برایش تعریف کرده پیروی میکنه و اون پسر با تبعیت از پدر این رفتار ناشایست رو در حق زن، دختر و یا پارتنر خودش انجام میده و اونها رو تحت سیطره خودش میگیره، در صورتی که انسانها دارای یک آزادی مطلق و منحصر به فرد هستند، اما در قالب یک چارچوب اجتماعی درست. یعنی ما نمیتونیم با توجه به اینکه میخواهیم آدمهای آزادی باشیم از اون چارت‌های اخلاقی و اصول اجتماعی خودمون رو دور کنیم و بگیم من بر اساس قواعد خودم میخوام جلو برم. به هر حال یک سری چیزها به صورت ناهنجاری در جامعه ما هست که از اونها نمیشه عبور کرد و باید خط قرمزها رو رعایت کرد. خب ما طبیعتاً با آدم‌هایی که مرد سالارانه برخورد میکنن یا تبعیض زیادی قائل میشن بین جنس دختر و پسر، یا زن ستیز هستند، یا آدم‌های خودخواهی هستند که تصور میکنن که اگر زنی در کنار اونها قرار گرفته عبد و عبید و برده اونهاست، اینجور آدم‌ها رو باید همیشه ازشون دوری بکنید، چون بر اساس منطق نامنطقی که دارن از هیچ چیزی پیروی نمی‌کنن جز اون اصول فکری خودشون. پس این آدم‌های خطرناکی هستند. نشونه‌های بارزی هم در این آدم‌ها هست. وقتی که با این آدم‌ها به بحث یا گفتگو می‌نشینید، متوجه میشید که فقط از حرفی که خودشون میزنن پیروی میکنن، پافشاری میکنن، با فریاد سعی میکنن که خودشون رو آگاهتر و محق‌تر نسبت به اون مسئله مطرح شده نشون بدن و اصلا پذیرای منطق غیر از منطق خودشون نیست. یعنی سعی میکنن با شلوغ کردن حرف خودشون رو به کرسی بشونن
و زمانی هم که از بحث در حقیقت کم میارن، شروع میکنن به شلوغ کردن جو گفتگو. یعنی هر موقع این آدم ها رو دیدین معمولا یا میگن الان حوصله این صحبت رو ندارم، یا یک جوری بحث رو به یک جای منحرفی میکشونن که الان مثلا سرم درد میکنه، قلبم درد میکنه، پام درد میکنه و اجازه نمیدن که شما اون شخص رو بر اساس یک منطق مشخصی قانع بکنید. پس اینجور آدم ها نشانه های خودشون رو کاملا به شما نشون میدن که از گفتگو با شما پرهیز میکنن، راه دررو و فرار دارن و با داد میخواهند این اتفاق رو به نفع خودشون رقم بزنن و ورق رو به سمت خودشون برگردونن. خب طبیعتا این آدم در رابطه دراز مدت هیچ چیزی رو از یک زندگی مشترک به شما نخواهد داد، چون کاملا یک سویه است و شما باید از سمت اون چیزی که اون میخواد حرکت بکنید و بعد از مدتی میبینید که شما یک انسان دنبال روی هستید که هر چیزی رو که خواستید خلافش برای شما اتفاق افتاده. چرا؟ چون مدیریت روابط و احساسات خودتون رو به دست یک آدمی سپردید که از نظر اخلاقی فکر میکنه که داره درست رفتار میکنه و بر هیچ منطقی جلو نمیره. خب در جامعه های زن ستیزانه همیشه زنها دچار خشونت های بیشماری میشن، از جمله خشونت های کلامی، از جمله خشونت های فیزیکی و غیره. اما بدترین نوع خشونت بی تفاوتیه. یعنی در عین اینکه شما دارید یک خشونت وحشتناکی رو تجربه میکنید، اما بسیار خاموش و بی صداست. یعنی هیچ گونه علائم و یا آزار و اذیت و صدمات جسمی به شما وارد نمیکنه و تماما روح شما و احساس شما رو از بین میبره. این زمانی هستش که اون شخص تمام روابط شما رو محدود کرده. یعنی بر اساس اون شخصیتی که داره و کنترلگر هست، بعد از مدتی روابط شما رو با تمامی اطرافیانتون محدود کرده. این محدودیت سبب میشه که شما در نهایت خودتون و ایشون بمونید. خب طبیعتاً چقدر حرف دارید؟ بعد از مدتی حرفهای مشترکتون به پایان میرسه و وقتی که به این نقطه برسید، اون وقتی که میبینید که دچار یک بی‌تفاوتی شدید. یعنی اگر شما میخواین صحبتی رو هم بکنید، اون طرف مقابل هیچ توجهی و یا اهمیتی به صحبتهای شما نمیده و دیگه شما از روزمرگی خودتون مگه چقدر میتونید صحبت بکنید؟ خب طبیعتاً این حس بی‌تفاوتی بعد از مدتی خودش رو خیلی عیان‌تر و آشکارتر به شما نشون میده، در رفتار، در حس اون روابطی که دارید، در شرایطی که در کنار هم هستید. ممکنه حتی شما رو مثلا به یک سفر نبره، به یک رستوران نبره، یا از تفریحات عمومی جامعه هیچ استفاده نکنید، از مهمونی ها که کلا محروم شدید از قبل. ولی خب در کل موضوع این نوع بی‌تفاوتی، میگم خشنترین و بیرحمانه ترین نوع در حقیقت خشونتیه که علیه زن میشه اجرا کرد. خب طبیعتاً شما باید قبل از اینکه اون اتفاق برای شما بیفته و تمام اون افسار و شیرازه رابطتون رو به دست پارتنرتون بسپارید، باید اون محیط امن و اون دلخوشی های کوچیک و اون روابط محدود خودتون رو همچنان حفظ بکنید که زمانی که اگر این آدم یک روزی در زندگی شما نبود هم بتونید دوباره بک بزنید و برگردید به روابط خانوادگیتون، به دوستان قبل از این ارتباطتون و طبیعتاً خودتون رو دوباره به محیط اجتماعی برگردونید. اما اگر 100% خودتون رو مطلق در اختیار طرف مقابلتون قرار بدید، اون وقتی که بعد از مدتی ممکنه همه عزیزانتون رو از دست داده باشید و هیچ حرف جدیدی دیگه برای گفتن نیست. اگر شما هم یک روزی برگردید پیش اون آدم ها، طبیعتاً دیگه نه اون کیفیت دوستی با اون آدم ها وجود داره، نه اون ارتباط صمیمی خانوادگی. خب پس طبیعتاً ما باید این رو در نظر بگیریم که همه این مسائل از یک سرفصل بسیار مشخصی شروع میشه و به جاهای خیلی باریکی کشیده میشه.
یعنی ما با توجه به اینکه دوست داریم مثلا اگر خودمون محوریت یک رابطه رو داریم به عنوان زن سالاری یا مرد سالاری، این رو به فرزندانمون هم منتقل بکنیم. ولی غافل از این هستیم که مناسبات روابط اجتماعی در جامعه امروز ما با 20 سال پیش، 30 سال پیش، 50 سال پیش کاملا متفاوته. یعنی اگر ما بخوایم همین روش را ادامه بدیم، طبیعتاً جز این که فرزندانی آزرده خاطر و عصبی و دلشکسته رو به جامعه تحویل بدیم، هیچ اتفاق دیگه ای نمیفته. چرا؟ چون اون فرزند فکر میکنه که باید برای هر چیزی که میخواد باید جر و بحث بکنه، باید تحکم بکنه، باید به اسمهای مثلا مثل غیرت و تعصب اون محدودیت ها رو به وجود بیاره، و یا زن بخواد به واسطه اون حس سلطه‌گری که داره مرد رو مورد تحقیر قرار بده و فرزندانشون رو نسبت به بیکفایتی و بیلیاقتی پدرشون تحریک بکنه. پس کاملا این دو جهت هست، یعنی هم برای خانم ها هم برای آقایون ممکنه این خطرات باشه. و اگر زمانی ارتباط بین خانواده به این شکل از بین بره، یک طرف از والدین همیشه متاسفانه مورد تحقیر و توهین قرار میگیره. باید اینو توجه بکنیم که ما تنها خودمون نیستیم، ما در دایره اثرگذاری خیلی از آدم ها قرار داریم و اون آدم ها به ما نگاه میکنن، از ما الگو میگیرن و بر اساس اون رفتار و منش اجتماعی ما اونها هم همین رو در زندگی خودشون میخوان پیاده سازی بکنن. این رو باید یادمون باشه که همه ما دارای یک شخصیت منحصر به فرد هستیم، دارای یک احترام اجتماعی هستیم، فارغ از اینکه چقدر توانمندی مالی داریم یا چقدر تحصیلات داریم یا در چه موقعیت اجتماعی هستیم، به عنوان یک انسان در جایگاه ویژه‌ای قرار داریم که این جایگاه قابل احترامه. پس بیایم خودمون رو محدود نکنیم به القاب، به عناوین و یا موقعیت‌های اجتماعی و این رو بدونیم که اگر خودمون یک تجربه سخت در یک رابطه داشتیم، حداقل فرزندانمون رو مسئول بداریم از اون اتفاق و آگاهشون بکنیم که اگر این راهی که من رفتم رو شما هم برید، سرنوشتی جز این اتفاقی که در امروز زندگی من رخ داده برای شما رخ نخواهد داد. در جمع‌بندی کلی میتونم عرض بکنم که همه ما آدم ها بر اساس خصلت ذاتی که داریم سعی میکنیم از یک شخصی الگو بگیریم، اون خصلت‌های خوب و نکو رو الگوی خودمون قرار بدیم تا بتونیم یک جامعه آرام و لذت بخشی رو برای خودمون و اطرافیانمون شکل بدیم و خودمون هم در سایه این شادی به آرامش و زیبایی برسیم. امیدوار هستم در هر کجا که هستید بهترین اتفاقات رو در رابطه تجربه بکنید و از خطرات احتمالی و آسیب‌های احتمالی به دور باشید. براتون بهترین ها رو آرزو می‌کنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.